أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که به الله جل جلاله ایمان آورده اید و از پیامبرش پیروی کرده اید، روزه بر شما از سوی پروردگارتان فرض شده است، چنان که بر امتهای قبل از شما گذشته فرض گشته بود، تا شاید با انجام عملهای شایسته که روزه یکی از بزرگترین آن است پرهیزکاری میکنید و خود را از عذاب خدا نگاه می‌دارید. ایاما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. روزه بر شما در چند روزی اندکی سال فرض کرده شده است. پس هر کی از شما بیمار بوده روزه برایش مشقت آرد یا مسافر باشد، حق دارد روزهش را بخورد. بعد از آن بر وی به اندازه آن روزها روزه قضایی گرفتن فرض است. و بر کسانی که توانایی روزه را دارند وقتی آن را بخورند در بدل آن بر آنها پرداخت فدیه واجب است. فدیه آن است که شخص در عوض هر روز به یک مسکین طعام بدهد. و اگر شما فضیلت‌های روزه را می‌دانستید، برایتان گرفتن روزه از خوردن آن و در عوض پرداختن فدیه بهتر است. این حکم در ابتدای مشروع شدن روزه بود. آن وقت هر کس می‌خواست روزه می‌گرفت و هر کس می‌خواست روزه‌اش را خورده در عوض هر روز به یک مسکین طعام می‌داد. اما بعداً خداوند برای هر شخصی بالغی که قدرت گرفتن روزه را دارد آن را فرض کرد و حکم اختیاری بودنش را منسوخ گردانید. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ماه رمضان آن ماهی است که در شب قدرش نزول قرآن به پیامبر صلی الله علیه و سلم شروع شد. حالا آنکه قرآن راهنمای مردم بوده، در آن دلالت‌های روشنی هدایت و جداسازی حق از باطل است. پس هر که در ماه رمضان حضور داشته مسافر و بیمار نباشد، پس روزه آن بر وی فرض است. و هر که بیمار باشد و روزه گرفتن نتواند یا مسافر باشد، خوردن روزه برایش درست است. سپس بر وی در عوض روزهای خورده‌اش گرفتن روزه قضایی فرض است. الله برای شما با آن چی مقرر کرده است آسانی می‌خواهد و دشواری نمی‌خواهد و تا تعدادی کلی ماه را به اتمام برسانید. و بعد انجام ماه رمضان و فرارسی عید فطر برای آنکه الله به شما توفیق داشتن روزه را داده در تکمیل آن کمکتان نموده است،
او را به بزرگی یاد کنید و تا او را سپاسگزاری نمایید که به دین موردی پسندش راهنماییتان کرده است. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. و ای پیغمبر، چون بندگانم از تو درباره نزدیکی من و دعای آنها را پذیرفتنم پرسند، پس یقینا من با علمم به آنها نزدیکم، حالتشان را می دانم، دعایشان را می شنوم. از همین سبب حاجت نیست که آنها بین من و خود کسی را واسطه قرار دهند و هنگام دعا صدایشان را بلند کنند. وقتی دعا کننده مرا با اخلاص دعا نماید، دعایش را می پذیرم. پس باید بندگان تابع من و دستوراتم باشند و در ایمان خویش استوار بمانند. این نافعترین راه قبول شوی دعا است تا آنها امید داشته باشند که به این واسطه در کارهای دینی و دنیویشان به سوی راه راست راه می‌یابند.